سید عالم، مولای عالم، محیی قرآن، محیی شریعت، محیی اسلام، حضرت امام جعفر صادق علیه السلام فرمودند علیک بتقوی الله والورع، بر تو واجب است ای شیعه من که خودت را از عذاب الهی محفوظ بداری. خودت را، این که خدا در دنیا عذاب بکند در آخرت عذاب، در همین دنیا عزیزان من چقدر عذاب زیاده، چقدر کسانی هستند که به حال اونها نگاه میکنیم، مثلا یک کسی پایش شکسته، تصادف کرده پایش شکسته، یک کسی در ویلچر مثلا نمیتونه راه بره، این دستشویی بیچاره چگونه بره؟ درسته؟ این نعمت ها را خدا از آدم بگیرد، این یک عذاب کوچیک در دنیا. یا یک عزیز شما به این مرض مبتلا بشود، یا این چشم آدم مثلا ضعیف بشود، یا یک دست آدم شل بشود که شما نتونی شلوارت را خودت بپوشی. درسته؟ یک نعمت، ببین عزیز من، یک نوک ناخون شما درد بگیرد، شما فغانت به آسمان بلند میشه، میپیچی بدنت. یک وقت مثلا اگر این انگشت شما زیر دروازه بشنه، بعد میفهمی که چقدر درد داره. حالا یک وقت کلیه یک کسی درد داره، جگر یک کسی. خلاصه نعمت الهی چقدر زیاد. کسی شما نعمت امنیت دارید، کسی بر شما مثلا بر شما تهمتی نیست، شما زندانی نیستی، یک وقتی برای شما یک پرونده درست میشه که شما بله تهمت حق یا ناحق، که شما مثلا بیا دیگر الان فلان روز دادگاهی میشی، الان بیا درستش کنی. خب اینا نعمات الهیه. خب پس حالا عذاب قبر، عذاب قیامت، اونا که از عذاب دنیا خیلی شدیدتره. پس علیک بتقوی الله، پس خودت را از عذاب الهی در دنیا در آخرت خودت را نگه بدار، بر حال خودت رحم کن، بر اولادت رحم کن، والورع، و از خداوند متعال بترس، از عذاب او بترس، والاجتهاد، و یک کمی بیشتر عبادت بکن عزیزم، کمی بیشتر عبادت بکن، نماز را با حضور قلب بخوان، در نماز رکوعهایت را طویل‌تر، یک وقتی که در رکوع رفتی سرت را زود بلند نکن، یک کمی بیشتر ذکر بگو، از خدا در اون رکوع از خدا حاجتت را بخواه، از خدا بخشش بخوای. سجده که رفتی زود سرت را بلند نکن، یک کمی بیشتر طول بده سجده ات را. نماز که تمام شد زود نپر، تسبیحات را بخوان، یک کمی تعقیبات را بخوان، چند تا دعا بخوان، بعد سرت را به سجده بگذار، حاجتت را از خدا طلب بکن. خدا خودش فرموده واسأل الله من فضله، فرموده که از من طلب کنید، از عطای من، از من بخواید من به شما عطا میکنم. خب از عطای خدا، از عطای پروردگار عالم باید بخواهیم. یک لحظه عزیزم. از عطای پروردگار عالم، از عطای پروردگار عالم باید چیکار کنیم؟ بخواهیم. خب این اجتهاده. یعنی آدم اجتهاد چی؟ اجتهاد یعنی عبادت بیشتر. اجتهاد یعنی چی؟ عبادت بیشتر. و صدق الحدیث، و همیشه راست بگویید، دروغ نگویید. دروغ گناه کبیره هست. و اداء الامانه، و امانت مردم را به اونها برگردانید، مال کس را نخورید. و حسن الخلق، و خوش اخلاق باشید، خوش اخلاق، خندرو، متبسم. انسان باید شوخی بکنه، انسان باید با اولاد شوخی بکنه، با زن و بچه شوخی بکنه، با خانواده، با پدر و مادر اونا را بخندانه. نه این که یک شمر ذوالجوشن. رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم از همه مردم تقوایش بیشتر بود، اما این چنین نبود که ایشان نخنده. پیغمبر خدا صلی الله علیه و آله و سلم از همه مردم تقوایش عظیمتر بود. پیغمبر خدا صلی الله علیه و آله و سلم یک انسان عبوس نبود، یک انسان خشک مزاج. پیغمبر خدا صلی الله علیه و آله و سلم انسانی بود در نهایت عطوفت و مهربانی. لبخند همیشه بر لبانش بود، تبسم همیشه بر لبانش بود. در جاهایی که مناسب بود ایشان میخندیدند. امیرالمؤمنین علیه السلام بعضی وقتا مزاح میفرمودند، میخندیدند. پس انسان باید چی باشه؟ خوش خلق با کافر، با مسلمان. و قولوا للناس حسنا، با کافر، مشرک، با همگی به خوبی سخن میگفتند. باید سخن بگوید آدم. خب و حسن الجوار، و حسن همنشینی. حسن چی؟ حسن همنشینی، همنشینی خوب. همنشینی شما کافر، مسلمان، شیعه، عمری، درسته، هندو، مسلمان، هر چی که هست، و اونا باید
همسایه شما، همنشین شما، همکار شما، سر کارخانه میری، مغازه کار میکنی، اونجا با اونها بهترین رویه را باید داشته باشی. و کونوا دعاتا الی انفسکم بغیر السنتکم، و شما مردم را به تشیع دعوت کنید، به راه ایمان دعوت کنید، نه با زبان. و مردم میگه بیا مسلمان، بیا شیعه بشو، بیا شیعه بشو. تو اصلا قیافت رو ببین. کی میخواد مثل هم دین تو بشود؟ تو خودت تو مال مردم خور، تو خودت تو یک انسان بسیار بی دین، بی ایمان. خب کسی الان مسلمان ها رو شما ازشان ببین، خدا کی میخواد مثل مسلمان ها بشه؟ چرا ما آدم باید مسلمان؟ اگر ما کافر بودیم حال مسلمان ها را میدیدیم، چرا باید مسلمان میشدیم؟ مسلمان آدم کش، مسلمان تروریست، مسلمان چیه؟ مال مردم خور، مسلمان دروغگو. درسته؟ حضرت مولا امام جعفر صادق علیه السلام فرمودند که شما اینقدر باورع باشید، با اخلاق باشید، راستگو باشید، خوش اخلاق باشید، متبسم باشید، نیکوکار باشید که شما خودتان، این وجود شما، عمل شما، کردار شما مردم را دعوت به اهل بیت علیهم السلام بکند، بدون اینکه به کسی بگویید که بیا شیعه بشو. مردم خودش بگن که چی انسان شریف باورع این شیعه است، شیعیان چی آدمای خوبی هستند. و فرمودن و کونوا زینا ولا تکونوا شینا، زینت شیعیان باشید، زینت تشیع باشید، زینت مذهب حق باشید، ننگ مذهب نباشید که ننگ مذهب باشید شما. و علیکم بطول الرکوع و السجود، و بر شما لازم است که رکوع‌های طولانی داشته باشید، سجده‌های طولانی داشته باشید. رکوع طولانی و سجده طولانی. سجده در روایات ما داریم که ائمه طاهرین علیهم السلام نماز صبح را که می‌خواندن، سجده می‌کردن تا طلوع آفتاب، مثلا حدود 1 ساعت 45 دقیقه سجده داشتن، با خدایشان راز و نیاز می‌کردن. این سجده طولانی خصوصا در سحر چه لذتی دارد، چه برکتی دارد، چه نوری دارد. اصلا در سحر خیزی و دعا کردن، عبادت کردن، اصلا یک چیزی، یک عالم دیگری عزیزان، یک دنیای دیگری. خدا چه خدای کریمی ما داریم که برای ما درهای ملکوتش را باز می‌کند هر سحر. من منتظرم، بیایید با من صحبت بکن. شما در سحر بلند بشو، قبل از اذان وضو بگیر، نماز شب بخوان، بعد سجده بکن، رکوع بکن، با خدا صحبت بکن، در قنوت پیش خدا دعا بکن، با هر زبانی که میخوایی، با زبان خودت. چه لذتی، چه زیبایی، چه نوری. الله الله. فکر کنی که کنار کعبه نماز میخوانی، فکر کنی در نجف اشرف نماز میخوانی. درسته؟ این چنین نورانیت، این چنین عظمت، این چنین بزرگی. خوشا به حال کسانی که کیان؟ اهل سحرن، اهل سحر خیزیان. در سحر رکوع بکنید، سجود بکنید، تلاوت قرآن کریم، زیارت ائمه طاهرین علیهم السلام، یک کم قرآن بخوانید، هدیه به پیشگاه پنجتن پاک علیهم السلام، هدیه به پیشگاه شهدای کربلا، هدیه به پیشگاه 12 امام علیهم السلام، هدیه به پیشگاه پدران و پیشگاه مادران ائمه طاهرین علیهم السلام، بانوان اهل بیت علیهم السلام. هدیه بخوانید، قرآن بخوانید برای امواتتان، برای امواتتان دعا بکنید. بعد ببینید که چه دنیا، اصلا این دنیای عبادت خدا یک چیز دیگریه. لذت این طعام این طعام لذت نداره، پدر سوخت طعام. یک کم غذا میخوری، یا بله اون وقت شکم آدم سنگین میشه، بعد هاضمه‌اش مشکل داره. درسته؟ اما عبادت خدا چیز دیگری عزیزان من. فإن أحدكم إذا طال الركوع والسجود هتف إبلیس من خلفه. یکی از شما شیعیان وقتی که خوب رکوع میکند، رکوع طولانی، سجده طولانی، پیش خدایش راز و نیاز میکند، گناهانش را به یاد میآورد، امواتش را به یاد میآورد، خاله، عمه، پدر بزرگ، اونایی که از دنیا رفتن، پدر بزرگ، پدر بزرگ، اونا را یکی یکی یاد میآورد، دعا میکند اونا را. درسته؟ رفقایی که از دنیا، اونا را یاد میکند، دعا میکند، سجده میکند، این چین دعا میکند. ابلیس رافقان میگیرد، ابلیس را حسادت میگیرد، او صدا میزند، چیخ میکشد، یا ویله اطاع و عصیت و سجد و ابیت. ای وای بر من، ابلیس میگوید که این شیعه امام جعفر صادق علیه السلام اطاعت خدا کرد، اما من اطاعت نکردم، گناه کردم، نافرمانی کردم. او سجده کرد، ببین الان در سجده رفته این شیعه مولا، و اما من چیکار کردم؟ من سجده نکردم به امر خدا. بله.
خب حدیث بعد عزیزان من. مولای ما حضرت امام محمد باقر علوم الرحمن علیه السلام فرمودن اعینونا بالورع، ای شیعیان ما نصرت ما ائمه طاهرین علیهم السلام بکنید، نصرت ما بکنید، ناصر ما باشید. ناصر ما چگونه؟ ناصر ما باشید با تقوای الهی، با ورع الهی، با ترس خدا. همین که شما خدا ترس شدید این خودش نصرت اهل بیت علیهم السلام. شما ما را کمک کنید، یاری کنید که ما شما را بهشتی بسازیم، ما مستحق شفاعت ما بشوید، ما پیش خدا بتانیم بگیم که فلانی را خدای ببخش. چطور ما را در این کار که ما شما را بهشتی بسازیم ما را یاری کنید؟ از خدا بترسید، از روز جزا حیا کنید، از هنگام مردن حیا کنید، بترسید. این که در دنیا خدا بر شما یک عذابی نازل بکند از اون بترسید. فانه من لقی الله عز وجل منكم بالورع كان له عند الله فرجا. هر کسی که در دنیا بمیرد، لقاء الله یعنی مرگ، کسی که بمیرد و او خدا ترس باشد، خداوند متعال از او استقبال میکند، خداوند متعال برای او گشایش قرار میدهد، خداوند متعال برای او لذت، نعمت، آسایش قرار میدهد. و ان الله عز وجل و یقول، آیا نخواندی در قرآن که خدا در قرآن مجید میفرماید من یطع الله ورسوله فاولئک مع الذین انعم الله علیهم من النبیین والصدیقین والشهداء والصالحین وحسن اولئک رفیقا. هر کسی که طاعت کند از خدا و رسولش صلی الله علیه و آله و سلم، پس اونها هستند، اونها محشور میشوند با کی؟ با اون کسانی که خدا بر اونها نعمت داده. خدا اونها چی کسانی هستند؟ ای خدا بفرما. فرمود که اونها، یک لحظه عزیزان، اونها نبی کریم صلی الله علیه و آله و سلم. شما از خدا و حبیب خدا و اهل بیت طاهرین علیهم السلام طاعت بکنید، خدا شما را با کسانی که بر اونها نعمت نازل فرموده محشور می‌دارد. او کیه؟ پیغمبر خدا صلی الله علیه و آله. صدیقین، صدیق اکبر کیه؟ امیر المؤمنین علیه السلام، با ایشان. و الشهداء و الصالحین، با شهدای کربلا، با شهدای اهل بیت علیهم السلام، صالحین از اصحاب امیر المؤمنین علیه السلام. و حسن اولئک رفیقا، اونها رفقا، همنشینان بسیار خوبی هستند. شما از خدا بترسید، خدا شما را با اونها جمع میکند، با اونها محشور میشوید. فمن النبی و من الصدیق و الشهداء و الصالحون. مولای ما امام محمد باقر علیه السلام گفتند که این نبی از اهل بیت علیهم السلام، صدیق امیر المؤمنین علیه السلام، ائمه طاهرین علیهم السلام صدیقون هستند، شهدا، صالحون، همشون اینا از اهل بیت علیهم السلام. مولای ما حضرت امام جعفر صادق علیه السلام و روح له الفدا فرمودن انا لا نعد الرجل مؤمنا حتی یکون بجمیع امرنا متبعا مریدا. فرمودن که ما یکی از شما را مؤمن حساب نمی کنیم مگر اینکه در تمام کارهایش پیرو ما باشد و امر ما را قصد کند، امر ما را پیروی بکند. اصلا مؤمن نیستیم، ایمان نداری تا اون زمان شما که چیه؟ که شما اهل بیت علیهم السلام را، اوامرشان را پیروی نکنید. ما هیچ یکی از شما را مؤمن حساب نمی کنیم تا مگر اینکه در تمام کارهایش پیرو ما باشد، مرید ما باشد، فرمان بردار ما باشد. الا و من اتباع امرنا و ارادته الورع. بله اتباع امر ما، اتباع فرمان ما و اتباع امامت ما، یکی از امور مهم در اون چیه؟ ترس خدا، خوف از خدا، خوف از روز جزا، خوف از عذاب الهی، خوف این که خدا، آدم از نظر خدا بیفتد، از نظر اهل بیت علیهم السلام بیفتد، رانده درگاه بشود. فتزینوا به، از ورع را زینت خود قرار بدید. ترس خدا زینت
ترس خدا چیه؟ حیای از پروردگار عالمین زینته. خودتان را مزین بسازید از این زینت الهی. یرحمکم الله، خدا شما را رحم کند، خدا بر شما رحمت کند. و کبدوا اعداءنا به ینعشکم الله، شما دشمنان ما را دلشان را بسوزانید با تقوایتان، با ورعتان، با اخلاقتان، اونا ناراحت بشن، خدا شما را زندگی بدهد. مولای ما حضرت امام جعفر صادق علیه السلام فرمودند کونوا دعاة للناس بغیر السنتکم، مردم را به تشیع به ایمان دعوت بکنید، نه با زبان، به الفاظ، با عملتان، با کردارتان، با اخلاقتان، با ورعتان، با صدق حدیثتان، با امانتداریتان، با خوشخلقیتان، با حسن همسایگیتان. لیروا منکم الورع والاجتهاد والصلاة والخیر، تا مردم ببینند که شما ورع دارید، ترس خدا دارید، شما در راه خدا، در راه نیکی شما تحمل زحمت میکنید، نماز میخوانید، خیرات شما دارید، نیکی میکنید. فإن ذلك داعیه، این که شما در عمل شما تقوا باشد، ورع باشد، صدق حدیث باشد، بله خدمت خلق باشد، نیکی باشد، این خودش بهترین دعوته، این خودش دعوته.